سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 10 از گلستان سعدی. رسیدیم به حکایت 10 از گلستان سعدی. 9 حکایت قبلی رو هم با هم خوندیم، تحلیل و تفسیر کردیم. اگر تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تشریف ببرید، تماشا بفرمایید، ویدیوها رو مطالعه بفرمایید. بسیار زیباست، غرق لذت خواهید شد و از عجایب گلستان سعدی همین بس که تا به امروز 9 حکایت از باب اول، یعنی در سیرت پادشاهان، با هم مطالعه کردیم، خوندیم. امروز حکایت 10 و باقی حکایات این بخش تمام و کمال هم ارز و هم سنگ زندگی امروزه. یعنی میتونید با شرایط جهان امروز وفقش بدید و این نشون میده که سعدی چقدر جهان بینی دقیقی داشت. حکایتی که قرار امروز براتون بخونم، حکایت 10 از گلستان، خیلی حکایت مشهور و عمیقی هست و به اندازه کافی خودش حرف برای زدن داره. بهتر حاشیه نریم، بریم بپردازیم به اصل ماجرا. در حکایت 10 از گلستان، سعدی میگه بر بالین تربت یحیی پیغامبر علیه السلام معتکف بودم در جامع دمشق که یکی از ملوک عرب که به بی انصافی معروف بود به زیارت آمد و نماز و دعا کرد و حاجت خواست. تربت به معنای خاک هست. میگه بر مزار یحیی بودم، یکی از پیامبران قوم بنی اسرائیل، در جامع دمشق، در مسجد جامع دمشق، یک مسجد معروفی هست در شهر دمشق که ولید ابن عبدالملک ابن مروان اموی در سال 88 هجری قمری ساخت این مسجد رو شروع کرد و یکی از عظیم‌ترین مسجدها در تمام ممالک اسلامی است. علی ای حال میگه من سر خاک این یحیی پیغامبر نشسته بودم، معتکف بودم، در حال راز و نیاز بودم و در حال نیایش بودم در مسجد جامع دمشق. یکی از ملوک عرب، یکی از پادشاهان عرب که اتفاقاً به بی‌انصافی هم معروف بود، آدم درستابی نبود، به رعیتش و به کسانی که بهشون سلطنت میکرد ظلم میکرد، اذیتشون میکرد، بی‌انصاف بود دیگه. عدل و داد گسترش نمیداد، حق مردم رو مردم نمیداد. این اومد به زیارت و نماز و دعا کرد و حاجت خواست. اینم اومد تو مسجد و نماز خوند و دعا کرد و حاجت خواست و درخواستاشو گفت. سعدی روی میکنه به آسمون، میگه درویش و غنی بنده این خاک درند، وانان که غنی ترند محتاج ترند. یعنی روی سعدی میکنه به آسمون، میگه خدا بنازم که درویش و غنی نداره، چه دارا آخر سر مسیرش میفته این ور و چه ندار، چه درویش باشی چه غنی. و عجیبتر این که اونهایی که غنی هستند و از اغنیا هستند اتفاقا مثل که درخواستاشون و حاجتاشون بیشتره. اهل مادیات هستن، درخواستاشون بیشتره. مثل حکایت کسی میمونه که نمیدونم سهامی در بورس نداره و براش اصلا اهمیتی نداره چه اتفاقی قراره بیفته، بالا بره، سهام فلانجا بیاد پایین، بره بالا، اصلا توجهی بهش نمیکنه، درویش مسلکانه باش برخورد میکنه. ولی اونی که جزو دسته اغنیاست، نگرانی‌هاش و درخواست‌های مادیش هم بیشتره. رو میکنه میگه این عجیب غریبه، اینا که دارن اتفاقا مثل که بیشتر از ما درخواست دارن. بگذاریم. آنگه مرا گفت از آنجا که همت درویشان است و صدق معاملت ایشان، خاطری همراه ما کن که از دشمن صعب اندیشناکم. میگه نمازشو خوند و نیایششو کرد، اومد پیش من و به من گفت از اونجا که همت درویشان است، روی به من کرد و گفت از اونجایی که تو درویش مسلکی و درویش صدق معاملت داره، صادقه و دل پاکی داره، ارج و قربی در درگاه خداوند داره، یه خاطری همراه ما کن. با این حس و حال روحانیت یه حالی هم عملاً به ما بده، یه دعایی برای ما بکن که از دشمن صعب اندیشناکم، که دشمن سرسختی دارم که نگرانشم، دائما در فکرشم. گفتمش بر رعیت ضعیف رحمت کن تا از دشمن قوی زحمت نبینی. میگه من رو کردم بهش گفتم همین پادشاه بی انصاف که آقا شما بر رعیت ضعیف رحمت کن،
شما به رعیتی که داری برشون سلطنت میکنی یه مقدار ملاطفت به خرج بده، یه مقدار بخشش داشته باش، رحم و عطوفت و مهربانی به اینها داشته باش، تا وقتی دشمن قوی ظهور پیدا میکنه، ظاهر میشه سر راهت، یک دشمن صعبی پیدا میکنی، اینقدر نگران نباشی. شما وقتی به رعیت خودت، به مردمی که بهشون سلطنت میکنی محبت کرده باشی و رحمت به خرج داده باشی، اونها هوادارت خواهند بود. در صف اول با دشمن تو می جنگند، هر چقدر هم که صعب و قوی باشه. اون موقع زحمت نمیبینی، ولی تا وقتی که بی‌انصافی میکنی، حق اینا رو به اینا نمیدی، مسلما دشمن قوی پیدا میکنی و اون موقع اتفاقا وقت ترسیدنته، چون دیگه کسی هواخواهت نیست. به بازوان توانا و قوت سر دست، خطاست پنجه مسکین ناتوان بشکست. نترسد آن که بر افتادگان نبخشاید، که گر ز پای درآید کسش نگیرد دست. به بازوان توانا و قوت سر دست میگه وقتی توان داری، وقتی در جایگاهی نشستی که قدرت داری. حالا این قدرت صرفاً منظورش بازوان توانا و هیکل نیست، تو قدرت سیاسی داری، در جایگاهی نشستی که از بالا به پایین به مردم نگاه میکنی. وقتی تو این شرایط هستی، خطاست پنجه مسکین ناتوان بشکست. خطاست تو عطوفت نداشته باشی و به این مساکینی که بهشون داری سلطنت میکنی، به رعیتت ظلم و ستم روا بداری. پنجه در پنجه اینها بیافکنی و اونها قدرتی برای مواجهه با تو ندارن و پنجه اونها رو بشکنی اینجوری. نترسد آن که بر افتادگان نبخشاید. میگه اونی که بر افتادگان نمی بخشاید، اونی که رحمتش رو به یک مسکین، به کسی که توان نداره، رحمتش رو از او دریغ میکنه، نمی ترسه اگر یه روز خودش در همون جایگاه قرار بگیره، کسی دستش رو نمیگیره، کسی کمکش نمیکنه. وقتی تو دائما به یکی ظلم میکنی، به یک جماعتی ظلم میکنی، فکر میکنی زمانی که از تخت پادشاهی، از نمیدونم سریر پادشاهی، از تخت حکومت، از اون منصب سیاسی و قص الهازا، وقتی که افول میکنی و پایین میای، فکر میکنی کسی دستتو میگیره اگه در شرایط بحرانی قرار بگیری. هر آن که تخم بدی کشت و چشم نیکی داشت، دماغ بیهوده پخت و خیال باطل بست. ز گوش پنبه برون آر و داد خلق بده، وگر تو می ندهی داد روز دادی هست. هر آن که تخم بدی کشت و چشم نیکی داشت، میگه هر کسی که بدی کرد ولی انتظار داشت در بازگشت این عمل نیکی ببینه، دماغ بیهوده پخت و خیال باطل بست. دماغ بیهوده یعنی تفکر تعطیل باطلی داره. نمیتونی تو چیزی رو بکاری و نتیجهش چیز دیگری رو درو بکنی. بدی بکاری بدی درو میکنی. هر عملی انجام بدی بهت برخواهد گشت. بنابراین دماغ بیهوده نپست. اینجوری نیست که تو به بی انصافی بین رعیت خودت معروف باشی و بعد فکر بکنی که اگر نیاز به کمک داشته باشی این رعیت به تو کمک خواهد کرد. ز گوش پنبه برون آر و داد خلق بده. این پنبه غفلت رو از گوش در رو دارم الان بهت میگم، اینو داد خلق و حق خلق رو بهشون بده. وگر تو می ندهی داد روز دادی هست. اگه تو حق این مردم رو بهشون ندی، بالاخره ترازوی عدل الهی هست. اونجا به اندازه عمل کردت بهت میدن و به اندازه عمل کردت هم ازت میگیرن. دیگه اون زورتو به اون نمیرسه، اونجا رو نمیتونه اون ترازو رو دستکاری بکنه. و میرسیم به ابیات عجیب و غریبی که سعدی گفته. بنی آدم اعضای یک دیگرند، که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. تو که از محنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. بسیار دیدم که سر بیت اول این بخش جنگ و جدل رخ داده که آقا یک دیگرند نیست و یک پیکرند درسته. اولا در هیچ کدوم از نسخه های تصحیحی و در هیچ کدام یک از نسخه های معتبر خطی یک پیکرند نوشته نشده، تماما یک دیگرند هست. من خیلی نمیخوام ورود بکنم به این بس، البته یه مقداری بازش میکنم، اما بنابراین
یک دیگرند و یک پیکرند، یعنی یک دیگر و یک پیکر، حتی از لحاظ کتابت و نوشتن هم شبیه به هم نیستند که بگیم کاتبان به اشتباه این کلمه رو جایگزین یک پیکرند کردن. و بعد داریم راجع به استاد سخن صحبت میکنیم. چی میشه که ما فکر میکنیم از سعدی بیشتر به زبان پارسی مسلط هستیم که کلمات واضح اشعارش رو تغییر میدیم؟ اگر یک پیکرند در نظر بگیرید، لغت صحیح رو در مصرع دوم که اضافه است، باید بشه و بنی آدم اعضای یک پیکرند و در آفرینش ز یک گوهرند، که این معنی مستقلی داشته باشه. اما اتفاقاً کلمه یکدیگرند ارجحیت داره به یک پیکر بودن که عرض میکنم خدمتتون چرا. این اعضای یکدیگر این تشبیه سطحی نیست که شما فکر بکنید اعضای بدن یکدیگرن که بخواید یک پیکر براش بتراشید. خیر، بنی آدم فرزندان حضرت آدم از نظر داشتن گوهر انسانیت اعضای یکدیگرند. یک روح در چندین بدن هستند و این روح رو گوهر انسانیت کنترل میکنه. بحث اینه، اگر قرار بود همه نوع بشر رو ساختمان یک پیکر بدونه که در ابیات بعدی بعضی ها رو کنار نمیگذاشت. اصلا اونیه که شما میگید، اونیست که هرچی دلتون میخواد تصورش بکنید، یک دیگرن یک پیکرن. من اصلا بعید میدونم که سعدی هدفش این بوده باشه که ما رو در بند لغات بکنه. بقیده من سعدی این کلمات رو مثل قطعات یک پازل کنار هم چید که در انتها از اون تصویر به معنای اون تصویر دسترسی پیدا کنیم و پی ببریم، نه اینکه درگیر و اسیر لغات باشیم. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. بحثش هم همینه، میگه اگر شما اون گوهر رو دارید، گوهر انسانیت رو داشته باشید، وقتی یکی از این اعضا دچار مشکلی میشه، یکی دیگر از این اعضایی که اجتماع همه شما با هم ذات انسانیت و گوهر انسانیت رو شکل میده، شما هم بیقرار خواهید شد. اما در یک پیکر صرفا این اتفاق ممکنه نیفته. شما اگه دستتون درد بکنه پاتون خیلی بیقرار نیست. بنابراین این اعضای یک دیگر بودن در یک اجتماعی که گوهر انسانیت رو شکل میده اتفاقا کلمه است که معنای ارجحی داره. و تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. اینجا یک دسته رو جدا میکنه، میگه اگر تو از رنج آدمیان در عذاب نیستی، بنابراین اصلا این گوهر رو نداری. اصلا یکی از اعضای این مجموعه‌ای که گوهر انسانیت رو دارن نیستی. اصلا نمیشه لقب آدمیت به تو داد، نمیشه تو رو آدم دونست. این که عرض میکنم خیلی به جهان امروز ما نزدیکه و سعدی جهانبینی عجیب و غریبی داشته. برای اینه که شما این کتاب رو، این گلستان سعدی رو در هر بخشی از تاریخ میتونید وفق بدید با همان زمان و ببینید سعدی درست صحبت میکرد. و عجیب این که بشر یک همچین متفکرانی رو در تاریخ به خودش دیده و نتیجه شده این امروز. یعنی اصلا مایه تأسفه. اثری از این ذات و گوهر انسانیت من نمیبینم دیگه. مناسبات تماماً شده مناسبات قدرت و این مناسبات قدرت هم بر اساس توان کشدار طبقه بندی شده. هر کی بیشتر میتونه بکشه بنابراین ارجح‌تره و همه باید بهش احترام بذارن. این اون کله دنیا بمب آزمایش میکنه، این اون ور دنیا موشک آزمایش میکنه، این یکی زورش بیشتره تو سر اون یکی کشوری که زور نداره میزنه. یه روزی سعدی گفته بود مزن بر سر ناتوان دست زور، که روزی در افتی به پایش چو مور. اینجوری نمیمونه. و این در انتهاش عجیبتر میشه، میگه تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. این باید به ماها حقیقتاً بر بخوره ها. شما ذات و گوهر وجودی انسانیت رو دارید. امروز وقتی شبکه‌های خبری رو بالا پایین میکنید و برخورد میکنید به حوادثی که الان در اخبار میبینید، این جنگ ناجوان مردانه‌ای که داره رخ میده و پدرها مجبورن فرزندانشون رو
رها بکنن و برن یک به یک کشته بشن در اوکراین. حالا من به مواضع سیاسی پشت سرش کاری ندارم، به هر حال این صحنه به اندازه کافی دردناک هست، اما بخشی در دنیا به این فکرن که فلان کشور در سر فلان کشور میکوبه و خب عیبی نداره، بذار بکوبه، قیمت نفت داره میره بالاتر و کشورهایی که تولید کننده انرژی هستن از این حادثه خوشحالن. یعنی روز مرگ انسانیت امروز حقیقتا. وقتی مواضع مسئولان مملکتی رو شما مرور میکنید، توییتر رو یه مقدار بالا پایین بکنید، اصلا به عجایبی برمیخورید که برخی همین امروز فکر میکنم در سازمان ملل اتفاقا کشور ما رأی ممتنع داد برای محکوم کردن این حمله و این اصلا برای من از عجایبه که چجوری میشه ما اینجوری از مهنت دیگران بیغم باشیم. آیا اسم ما رو هم میشه آدم گذاشت؟ بشر امروز درگیر یک خودخواهی، خودبینی، خودپسندی و یک دیوانگی عجیب و غریب غیر قابل توجیه شده. یعنی حقیقتاً بشر امروز با بشر کاری رو میکنه که وحشی ترین حیوانات بر سر قلمرو خودشون در جنگل با قانون جنگل نمیکنن و این مایه تأسف داره برای انسان حقیقتاً. من رو یاد یک دیالوگ عجیب و غریبی از فیلم دارک نایت اثر کریستوفر نولان میندازه. اونجا میگفت دیوونگی مثل جاذبه عمل میکنه. All it takes is a little push. یه هول کوچیک میخواد. شما با یه هول کوچیک اگر در ورطه دیوانگی بیفتین، دیوانگی مثل جاذبه شما رو تا قعر دره دیوانگی پایین خواهد کشید و من امیدوارم که این گوهر انسانیت بتونه جون سالم به در ببره از این دریای مواج خشم و دیوانگی و خودپسندی بشر. گرچه بعید میدونم در جهانی که سالی 1500 میلیارد دلار صرف تسلیحات نظامی میشه بتونیم چشم امیدی به آینده بشر داشته باشیم و فکر بکنیم یه روز دست یک دیوانه روی دکمه این سلاح‌های کشتار جمعی که در انبارهای تمام کشورها جمع شده، این دست روی این انگشت نمیره و نسل بشر توسط خودش منقرض نمیشه. ای کاش حداقل حواسمون به تعلیمات این کتاب ها می بود. توی پست بعدی هم میبینمتون. به سلامت.